گفت بهترین مهاجرینی که به غرب هجرت کردن و اروپا ایرانی ها هستن، باقی همه اوباش اراذلن. ایرانی ها هم از نظر اقتصادی قویان در اونجا و هم از نظر علمی. فقط در آمریکا بیش از 30,000 متفکر ایرانی. بپالید به خودتون. الناس معادن که معادن الذهب و الفضه. حدیث دوم پیامبر فرمودن طوبی، درختی در بهشت برای کسی که کلید خیر باشه و قفل شر باشه. کلید خیر باشید، در خیر رو باز بکنی به روی مردم، و قفل شر باشید. اگه در شر جایی میخوان باز بکنن قفل بزنید، تو قفلش باش، نگذار باز بشه. و در خیر رو اگر قفل زدن با پک، برو قفل رو بشکن. و حدیث سوم، سوال کردن از رسول خدا صلی الله علیه و سلم بهترین مردم چه کسانی هستند و بهترین عمل چه عملی است؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود بهترین مردم احب الناس الی الله انفعهم للناس. محبوب ترین مردم نزد خدا، مفیدترین مردم به خلق خدا هستند. هر کسی که نفعش و خیرش و فایدهش بیشتر از همه به خلق خدا میرسد، اون مفیدترینه، اون بهترین نزد خداست. پیامبر معرفی میکنه، نگفت کسی که نماز خوب فقط میخونه برای شخص خودش، گفت انفعهم للناس، بهترین خلق خدا. پیامبر معرفی کرد، گفت مفیدترین برای خلق خدا، کسی که قدم خیر برای خلق خدا برمیداره. و گفت بهترین عمل چه عملی است؟ باز پیامبر ارشاد فرمود سرور تدخله علی مسلم، یه خوشحالی که بر قلب مسلمانی وارد بکنی، یه دلی رو خوشحال بکنی، اشک رو پاک بکنی، لبخندی رو جاری بکنی، صورت غم دیده رو دوباره بشاش بکنی، ناامید شده رو نوازش بکنی، یتیم رو نوازش بکنی که احساس بی پدری و بی کسی نکنه. سرور تدخله علی مسلم، خوشحالی که بر دل مسلمانی وارد میکنید. جزاکم الله خیر از این که حوصله کردید. از همه شما تشکر میکنم. من دعای خیر میکنم که انشاءالله خداوند به این انجمن مبارک، انجمن محسنین جزیره قشم، توفیق بده که انشاءالله از جوانو حمایت بکنه. اونایی که میخوان دانشگاه برن هزینه شون بده اگه ندارن، از دانش آموزای ضعیف، از دانش آموزای یتیم، از جوانایی که میخوان ازدواج بکنن. قبلا هم من گفتم در طول سال 4 بار انجمنها اعلام بکنن. بس نیست که حتما فقیر بیاد شرکت بکنه. انجمن اعلام بکنه در طول سال هر 3 ماه یک عروسی جمعی، هر 3 ماه 20 تا 30 تا 50 تا از کل جزیره، اصلا تو استادیوم از منطقه آزاد بگیرید اونجا برگزار بشه. تاریخ بدن، در تاریخ فلان 3 ماه فلان تاریخ عروسی جمعی میخواد برگزار بشه، فقیر و تاجر با هم، هر کسی دوست داره بیاد ثبت نام بکنه. یک دفعه میبینی 50 تا داماد جمع میشه، همه شربت و شیرینی، یه خرج، یه سخنرانی، گروه های سرود، بعد هم دست هم میفشاریم و به هم دیگه تبریک میگیم و هم دیگه رو با آغوش میکشیم و برای هم دیگه دعا میکنیم و میریم دنبال کارمون. همینجور حرارت داریم، انرژی داریم، ایمان داریم تا 3 ماه بعدی، دوباره 3 ماه بعدی، دوباره اعلام اطلاعیه، دوباره 100 تا داماد دیگه بیان ثبت نام میکنن. وقتی دیدید که در سال 200-300 تا عروسی شده سالم، یک جا خیر و برکتش هم زیاد. و تو همون جلسه برای هر کدوم یه تفسیر نور، یک کتاب ارزشمند هدیه بدید. ما همه عادت کردیم که هدایامون حتما 6 تا لیوان باشه، یه سرویس ظرف باشه. مگر نمیشه که به عروس و دامادا یک کتاب تفسیر هدیه بدید؟ شاید همین کتاب تفسیری که شب زفافشون بهشون هدیه دادید اصلا باز کردن بسم الله گفتن تفسیر سوره هم خوندن در شب زفافشون. این کارو بکنید، به عروس و داماد تفسیر هدیه بدید، کتاب ارزشمند اخلاقی خوب هدیه بدید. شاید همون کتاب همون شب تحولی در زندگیش ایجاد کرد. جزاکم الله خیر. موفق و مؤید. از همه و همه که قبلا در زلزله قشم همراهی کردن، همکاری کردن تشکر میکنم. از همه و همه که سبب این مراسم شدن تشکر میکنم.
همطور که نشستی از برادر من عبدالستار سماک هم خواهش میکنم با این دوستان آماده بشن اینجا بیستن برای حسن الخاتمه، برای این سه تا داماد عزیز. اون یه شعر پایانی دارن وقتی که سه تا دامادا میان همراه با دعاست و یه سری چیزها انشالله بخونن و دیگه هر کسی دست دامادش بگیره و توکل به خدا، ما میریم دنبال کارمون. جزاکم الله خیر، موفق و